الو. الو پسرم، من مامان الینا هستم. بله خاله، سلام علیکم. علیک سلام، زنده باشی پسرم. پسرم میخواستم باهات حرف بزنم. میتونی فردا بیای خونه ما؟ آره میتونم بیام، حتما میام. همه چی خوبه خاله؟ آره پسرم، همه چی خوبه. باشه پس من فردا میام. باشه خوبه پسرم. فقط یه چیز دیگه میخواستم بهت بگم که در مورد این قضیه به فروح و الینا چیزی نگو، باشی؟ باشه چیزی نمیگم. خداحافظ پسرم. پسرم شهناز خیلی نگرانه. من نگرانیشونو درک میکنم خاله، اما متاسفم که نمیتونم در این مورد کاری کنم. پسرمون به هم اطمینان داد که هنا دیگه الان عوض شده، رفتارشو تغییر داده. گفت دیگه اذیتت نمیکنه و همه ی حرفاتو گوش میده. پسرم یه فرصت دیگه بهش بده. چقدر قلب مهربونی دارید خاله، هم شما و هم الینا. اونم به هم همینو میگفت که دوباره به هنا یه فرصت دیگه بدم. واقعا به خاطر آدمایی مثل شما هنوز خوبی توی دنیا هست. ببین خاله، هنا تو قضیه یه تهدید الینا دست داره و به خاطر اون زندگی دخترتون 2 بار نابود شد. شما به خاطر سامون دادن زندگیش دارید تلاش میکنید. پسرم نباید بدی رو با بدی جواب داد. اون هر کاری کرده خودش میدونه. من هنا رو خیلی خوب میشناسم خاله. اون دوباره درگیر وسوسه شیطون میشه و این کارا رو انجام میده. آره منم میدونم که ذاتش همینه. آره منم همینو میگم. ذات اون هیچ وقت عوض نمیشه. واسه همین من تصمیممو گرفتم که دیگه با هنا نباشم. من اونو طلاقش میدم. چی داری میگی پسرم؟ تو؟ آره خاله. و میخوام که با الینا ازدواج کنم. این چه حرفیه که میزنی؟ چی داری میگی آخه؟ من راست میگم خاله. من از اولش هم میخواستم با الینا ازدواج کنم، ولی تقدیر یه بازی کرد که هنا بینمون اومد. اما پسرم، من بدون پرسیدن از الینا نمیتونم جوابی بهت بدم. درست. شما با الینا حرف بزن. من منتظر جواب شما و الینا میمونم. فعلا با اجازهتون. خداحافظ.